مدح شریف بیان بزودن حضرت فاطمه زهرا کفوق توده مصائب کنر چی وجو اشاره بس خلاصه ها شیخون الله نور رسودی قصیدان ٹھیک بس زیر نیا یعنی معنا کن شد پر باشین خلاصه قصیده ایک تنظر ده قصیده معنا که تو شد ندی قصیده دلن عرشی که کرچین یعنی عقیده درست بچین عقیده چی بچین یعنی عقیده درست بچه یا شیخون الله نور رسوده بنا چی در انتظار تا تم چی صدق از گخ پیفیلا دیزر زده دی اپونیس پیغمبر خاتم شق چیزو دنیا تک نرغل بنا خدای قرآن بلا تبدیل بزری خدای قرآن لچی بزو خدای قرآن لتحریب بزرین قرآن لچی بزرین تحریب بزرین معمولی سپرگمن یعنی تا سیاسی سپر شده داره چوس سپرتون چیز سپرتون سالین پارتی بازی ندی ذهن پیندیان لسکانا سیمو چاده گنه دون مازون بنا یا دیو فلان چین تو امیسیک چین تو چوز خدای چوز این دیونه خدای چوز حضرت فاطمه زهرا فی کچیجو پیغمبر خاتم فی قرطلق یک صحبه حضرت تنصفین و دون حضرت فاطمه زهرا فی اموال کن کچیجو پیغمبر طرفنا حضرت فاطمه زهرا فی قل توبچین مینم و دون گاما قرآن نا پیغمبر و دکاسال مطابق توبچین مینم کنی دین گاما توبچمن در کنده جعل حدیث بس معاشر الانبیاء إن معاشر الأنبياء لا نورث ما تركناه استاد قدر جعل حديث بس ودين درو لچینجو اشاره این دسوم سونجوها لذا واقعا دیونیکا باید گفتگو چار گوشا بیان چار گوشا معنی یہ عقیدہ درست چا یک موزر میں تحاشیون سونده ها جو حدیث ولا ترجمات انسان ساتت خلاصه لذا جوان کنده جوان کنیز قصیدان یعنی نه قصیدانی معنا کو چوت چکو بشین ناتی بالتیس کات ماسون دی قصیده چین تو دیلتو بالتیس کات این نساتو لکن اردو نه انگلیسی چامن اردو نه انگلیسی قالب چی نه چی قالب چی ناتف پخشین ده پخشین یاره سری چوز پخشین بویره شمولی چوز پخشین بویا یاره چیجو شینی چوز اوده پخشین بیا تنکانی مکریال پول چیود ارزی شده پخشین پیا سمن تنلا پقبو سمن نیچین پخشین پنسی مر پخشین و سری تگی الان سری پقبین و چیزو دنده سی کلکتن بنا یران سمنی پقبو دیمتا و ده اردو نه انگلیسی من رگالوک جاگه نه دو زمان اردو انگلیسی مازر زرمن ها شما سوچا نه کس کاتی که زرمن چی چچا خدا دیو من فکر فهمنا ناتیس کاتیان زری بیاده معنا پوچیزه مختصان ادو ل درزش بگم آن موبایل لخته آدم من میان من خلا یعنی تی قابلیت تو من نمیت به تو خبر یعنی که اون چند میشه سنین بوجه قبل وستر ترقی اون جمله روح ترقی اون چکسام ناس هین نمیان بوجه سنین چطور گفت تام اسفلمین ها حقیقت داره دی مجالس کن اهل بیت ذکر در دی مجالس کن یا ملائکه یا ملائکه استفاده بده چه درو خلاصه